درود بر شما بینندگان گرامی شبکه جهانی پارس. من لیلا هاشمیان هستم و در این ساعت با خبرهایی از ایران و سایر نقاط جهان در خدمت شما عزیزان خواهم بود. نخست مرور خواهیم داشت بر خلاصه ای از مهمترین خبرها. رسانه‌های ایران میگویند ابراهیم رئیسی امروز پنجشنبه در رواق دارالسلام حرم امام رضا دفن شد. شهبانو فرح پهلوی در جریان بازدید از نمایشگاه پشتیبانی از آثار هنرمندان در پاریس گفت با ایران زنده هستم و تمام وجودم به ایران وابسته است. 12 عضو مجلس نمایندگان آمریکا خواهان توضیح آنتونی بلینکن درباره تسلیت برای مرگ رئیسی شدند. 10 فرد و نهاد جمهوری اسلامی به تحریم‌های جدید اتحادیه اروپا اضافه شدند. وزیر خارجه آمریکا از مصر خواست تا تمام تلاش خود را برای حصول اطمینان از تسهیل ارسال کمک‌های بشردوستانه به غزه انجام بدهد. چین رزمایش مجازات را در اطراف جزیره تایوان آغاز کرد. و یک مرد به زن برنامه ریزی برای حمله به مراسم مشعل المپیک در بردو بازداشت شده است. توجه شما را به مشروع خبرها جلب می کنم. امروز پنجشنبه 23 ماه می 2024 میلادی برابر است با 3 خرداد ماه سال 1403 خورشیدی. صبح امروز مراسم تشییع ابراهیم رئیسی، حسین امیرعبداللهیان، محمد علی آل هاشم و دیگر قربانیان سقوط بالگرد در شهرهای مختلف ایران ادامه پیدا کرد. تشییع رئیسی از شهر بیرجند، مرکز استان خراسان جنوبی آغاز شد. بر اساس اعلام قبلی، ابراهیم رئیسی بعد از تشییع در بیرجند به مشهد منتقل شد. رسانه‌های ایران می‌گویند که ابراهیم رئیسی در رواق دارالسلام حرم امام رضا دفن شده است. در وبسایت رسمی تشکیلات اداره آرامگاه امام هشتم شیعیان آمده که این مکان مجموعاً 227 متر مربع مساحت دارد و در ساخت آن از سنگ مرمر استفاده شده و در رواق هم با طلای نفیس ساخته شده است. مراسم تدفین حسین امیرعبداللهیان وزیر خارجه پیشین ایران هم در شهر ری به پایان رسید و او در حرم شاه عبدالعظیم در جنوب تهران به خاک سپرده شد. به گزارش خبرگزاری ها محمد علی آل هاشم امام جمعه پیشین تبریز هم بعد از تشییع در گلزار شهدای وادی رحمت تبریز به خاک سپرده شد. شهبانو فرح پهلوی در جریان بازدید از نمایشگاه پشتیبانی از آثار هنرمندان در پاریس گفت مملکت هم برای من از همه چیز مهمتر است. او با اشاره به اینکه امید به بازگشت آزادی به ایران را هیچگاه از دست نمی‌دهد، از فداکاری مردان و زنان ایران در مسیر مبارزه یاد کرد و افزود با ایران زنده هستم و تمام وجودم به ایران وابسته است. شهبانو فرح پهلوی همچنین با تاکید بر اینکه یک پارچگی ایران برای او بسیار مهم است، گفت هرگاه از او عکاسی می شود به دماوند فکر می کند تا روحیه و چهره خوب داشته باشد. او در بخش دیگری از سخنانش فشارهای عوامل حکومتی به زنان در مورد پوشش اجباری را هم بار دیگر مورد نقد قرار داد. شهبانو فرح پهلوی با تمجید از روحیات مردم در دوران پیش از انقلاب، از تغییراتی که توسط حکومت در ذهنیت مأموران حکومتی ایجاد شده و به برخورد خشن با زنان آزادی خواه می انجامد اظهار تعجب و ناخشنودی کرد. مجموعه بین المللی فیاب ژان مونه پاریس 1 خرداد ماه میزبان شهبانو فرح پهلوی شد که برای بازدید از آثار هنرمندان و انجام دیدار و گفتگو به این مکان رفته بود. روزنامه هم‌میهن چاپ تهران روز پنجشنبه با اشاره به سقوط مرگبار بالگرد حامل ابراهیم رئیسی و همراهان او به شدت از ادعاهای نادرست و ابهام‌آمیز شماری از مقامات رسمی جمهوری اسلامی پیرامون جزئیات این سانحه انتقاد کرد و نوشت سخنان دو مقام دفتر ریاست جمهوری اسلامی در مورد آنچه بعد از سقوط بالگرد بر امام جمعه تبریز گذشت معقول و پذیرفتنی نیست. اشاره این روزنامه به سخنان غلام حسین اسماعیلی رئیس دفتر ابراهیم رئیسی و محسن منصوری معاون اجرایی رئیسی است
که در مصاحبه هایی اعلام کردند تا چند ساعت بعد از سانحه با محمد علی آل هاشم امام جمعه تبریز که در بالگرد رئیسی بود از طریق تلفن او به خلبان 3 یا 4 بار تماس برقرار کردند. همیهن پرسیده چگونه امام جمعه تبریز بعد از برخورد بالگرد به کوه و تکه تکه شدن بالگرد توانسته دسترسی به تلفن همراه خود داشته باشد، چه رسد به اینکه تلفن همراه خلبان در دسترس او باشد و پاسخ هم داده باشد، آن هم تلفن کس دیگری که میگوید اصلا آنها را نمیبیند. بنوشته یه نوزنامه احتمال اینکه تلفن همراه خلبان در این حادثه به دست امام جمعه تبریز بیفتد و سالم هم باشد و سیگنال هم داشته باشد در حد صفر است. روزنامه همیهن در سرمقاله خود با انتقاد از اینکه مقامات حکومتی قصد نادیده گرفتن برخی از حقایق را دارند می‌نویسد، از جمله یکی از این حقایق این است که مطابق اطلاعات سایت هواشناسی و سخنان یک نماینده مجلس شورای اسلامی، هوا برای پرواز با بالگرد مناسب نبوده و گویا در این مورد هشدار نارنجی داده شده بود. امیهان در ادامه با طرح ابهامات دو روز اخیر در مصاحبه‌های مقامات حکومتی می‌پرسد آیا بالگرد رئیس جمهور با ظرفیت مناسب حرکت کرده یا اضافه بر ظرفیت بوده است؟ آیا برای این نوع بالگردهای حامل مقامات الزامی به حرکت از فراز جاده اصلی وجود دارد یا خیر؟ اگر بله، چرا از مسیر کوهستانی مرتفع حرکت کرده است؟ اگر این نوع خاص بالگرد برای حرکت در محیط‌های کوهستانی و مرتفع مناسب ببخشید، آیا این نوع خاص بالگرد برای حرکت در محیط‌های کوهستانی و مرتفع مناسب بوده؟ اگر فرمانده سفر خلبان بالگرد رئیس جمهور بوده و دستور ارتفاع گرفتن را داده، چرا خودش نتوانسته آن را انجام بدهد؟ فرماندهان ارشد سپاه پاسداران با رهبران گروه‌های نیابتی متحد تهران که برای حضور در مراسم تشییع جنازه رئیس جمهور و وزیر خارجه جمهوری اسلامی به تهران رفتند دیدار کردند. حسین سلامی فرمانده کل سپاه پاسداران، اسماعیل قانی فرمانده نیروی قدس سپاه در کنار سران حماس، جهاد اسلامی فلسطین، معاون دبیرکل حزب الله، رهبری حوثی‌ها و سران گروه‌های شیعه عراق در این نشست شرکت کردند. به نظر می‌رسد که این نشست امروز پنجشنبه 3 خرداد برگزار شده باشد. نام توماج صالحی، هنرمند معترض ایرانی، به عنوان یکی از 3 دریافت کننده جایزه بین‌المللی واسلاو هاول در سال 2024 میلادی اعلام شد. بنیاد حقوق بشر روز چهارشنبه 2 خرداد اعلام کرد که جایزه بین‌المللی واسلاو هاول در سال 2024 میلادی برای مخالفت خلاق را به توماج صالحی، هنرمند معترض ایرانی، طاهر حامد ازگیل، شاعر و فعال اوغور و گابریلا مونترو، هنرمند پیانیست اهل ونزوئلا اهدا می‌کند. گروهی از زندانیان زندان مرکزی ارومیه با انتشار نامه سرگشاده خطاب به رئیس سازمان زندانهای جمهوری اسلامی و نهادهای حقوق بشری از وجود یک بند مخفی در این زندان و اقدام به خودکشی شماری از زندانیان در اعتراض به شرایط سخت حاکم خبر دادند. به گزارش شبکه حقوق بشر کردستان، 39 زندانی امضا کننده نامه در ابتدا از وجود یک بند مخفی متشکل از 2 اتاق 30 متری سخن گفتند که یکی را بند امر و دیگری را بند خاص می‌نامند. به نوشته این نامه، در شرایطی که ظرفیت هر کدام از این اتاق‌ها تنها 10 تن است، در حال حاضر جمعیت هر کدام از این 2 بند 2 برابر ظرفیت آنهاست. زندانیان محبوس در این 2 بند که به منظور تنبیه به آنها منتقل شدند، از حق ملاقات محروم هستند و تنها در بند امن به صورت محدود امکان تماس با خانواده‌هایشان را دارند. در این نامه گفته شده که درخواست‌های مکرر این زندانیان برای ملاقات با خانواده از سوی پیمان خانزاده رئیس زندان رد شده و در نتیجه تعدادی از زندانیان در اعتراض به شرایط سخت دست به خودکشی زدند. 12 عضو جمهوری‌خواه مجلس نمایندگان آمریکا در نامه‌ای به آنتونی بلینکن وزیر امور خارجه این کشور، ضمن برشمردن برخی از سوابق بیرحمانه ابراهیم رئیسی در نقض حقوق بشر و سرکوب مردم ایران، از او خواستند که توضیح بدهد چرا برای مرگ چنین فرد نفرت انگیزی پیام تسلیت فرستاده است.
این نمایندگان در نامه خود به وزیر امور خارجه ایالات متحده با شرم‌آور خواندن اقدام دولت بایدن در تسلیت گفتن مرگ رئیسی نوشتند از این اقدام دولت بایدن ناامید و متعجب هستند. این نمایندگان تاکید کردند که برای ایالات متحده بسیار نامناسب است برای مرگ فردی که از سوی وزارت خزانه داری ایالات متحده تحریم شده و ارتباطات گسترده‌ای با تروریسم دارد تسلیت بگوید. در واکنش به تکذیب پیدا شدن بالگرد حامل ابراهیم رئیسی با پهپاد آکنجی ترکیه از توی جمهوری اسلامی، وزیر حمل و نقل ترکیه گفته است که مختصاتی که پهپاد آکنجی ارسال کرده هم از لحاظ زمانی و هم از نظر مکانی با اطلاعات سقوط بالگرد تطابق دارد. اورال‌اوغلو در نمایش بین‌المللی حمل و نقل در آلمان در گفتگوی با خبرنگار CNN ترک گفت که سیستمی در فرودگاه اسمبوغا در آنکارا وجود دارد که می‌تواند گزارش شرایط اضطراری برای وسایل نقلیه هوایی و دریایی و همچنین کوهنوردان را دریافت کند. به گفته او، اوکراین، ایران، عراق، افغانستان، پاکستان و ترکیه کشورهایی هستند که در صورت وجود شرایط اضطراری سیگنال‌هایشان به این مرکز ارسال می‌شود. وزیر حمل و نقل ترکیه گفته است که در ساعت 15:46 دقیقه به وقت ترکیه از سوی ایران تماسی با آنکارا گرفته شده که آیا سیگنالی به وسیله مرکز دریافت شده یا خیر. بر اساس گفته‌های این وزیر ترکیه، به مقامات ترکیه اعلام نشده که به چه دلیل این سوال پرسیده شده و ترکیه خبر داده که سیگنالی دریافت نکرده است. وزیر حمل و نقل ترکیه در ادامه اشاره کرده که آنها بعداً دریافتند که بالگرد متعلق به ابراهیم رئیسی سقوط کرده است. من در این لحظه توجه شما را به پایان پایه بازرگان می‌کنم. سرشناس‌ترین وکیل جامعه ایرانی دکتر کامران یدیدی، تصادفات اتومبیل، موتورسیکلت، صدمات بدنی، حمله حیوانات، زمین خوردگی. در امور تصادفات و صدمات شدید بدنی کادر قدرتمند ما برگ برنده شما بر ضد شرکت‌های بیمه خواهد بود. فقط و فقط یک نام، دکتر کامران یدیدی. 818-999-99-99. معتبر، برا. با ادویه جوجه کباب صدف، تهیه یک جوجه کباب لذیذ و آبدار خیلی ساده است. گوشت جوجه رو بعد از شستن به اندازه های مناسب میبریم. کمی روغن اضافه میکنیم و ادویه جوجه کباب صدف رو روی اون میپاشیم. و بعد همراه با سبزیجات دلخواهمون به سیخ میکشیم. خب، آتیش هم که آماده است. حالا جوجه ها رو کباب میکنیم و کمی بعد با لذت نوش جان میکنیم. بله، انتخاب صدف انتخاب بهترین هاست. جواهری پارس با مدیریت مسعود افلاطونی، شنبه ها ساعت 13 به وقت لس آنجلس، 818-377-31، 818-344-5050، از شبکه جهانی تلویزیون پارس. به به، هیچی مثل دوغ بیبلوس نمیشه. یادتونه قدیما میرفتیم لب چشمه، درکه، دربند، چلو کباب سفارش میدادیم، غذا به همون نمیچسبید تا اون دوغ محلی و طبیعی رو مینوشیدیم. الانم تنها دوغی که کاملا به یاد دوغای خونگی خودمون میندازه دوغ بیبلوسه. سالم، کاملا طبیعی، خوشتم، تهیه شده از ماست و شیر بدون هورمون و مواد افزودنی. امتحان کنین، خودتون تایید خواهید کرد که هیچ چیزی مثل دوغ بیبلوس نمیشه. به هیچ وجه نگران فروش خانه، باغ، ویلا و یا دیگر اموال خود در هر نقطه از ایران نباشید. این کار در تخصص وکلای ماست. شماره تماس 818-577-77-59-7، روز هفته 24 ساعته. توجه شما را به ادامه خبرها جلب می کنم. خبرگزاری رویترز به نقل از منابع آگاه گزارش داد که کشورهای اتحادیه اروپا
با اضافه شدن 10 فرد و نهاد جدید به فهرست تحریم‌های این اتحادیه علیه جمهوری اسلامی موافقت کردند. این اولین تحریم‌های اتحادیه اروپا علیه جمهوری اسلامی بعد از مرگ ابراهیم رئیسی است. رویترز هویت منابع آگاه خود را فاش نکرد، اما روز چهارشنبه به نقل از یکی از این منابع نوشت که این اقدام به حمایت تهران از نیروهای نیابتی مسلح خود در خاورمیانه و منطقه دریای سرخ و حمایت نظامی جمهوری اسلامی از روسیه مربوط می شود. این خبرگزاری جزئیات بیشتری درباره اسامی و هویت افراد و نهادهای جدید تحریم شده ارائه نکرد. کابینه جنگ اسرائیل به تیم مذاکره کننده این کشور دستور داد که مذاکرات تازه‌ای را با هدف تضمین دستیابی به توافق برای آزاد کردن گروگان‌های اسرائیلی انجام بدهد. به گزارش رسانه‌های اسرائیل، وزیران کابینه جنگ در نشست چهارشنبه شب تصمیماتی اتخاذ کردند که تیم اعزامی به مذاکرات دست بازتری در مذاکرات داشته باشد. یک دیپلمات خارجی آگاه از مذاکرات به روزنامه هارس گفت با وجود بن‌بست در آخرین دور از این تماس‌ها، تلاش‌هایی در روزهای اخیر برای بازگرداندن طرفین به پای میز مذاکره به منظور دستیابی به یک راه حل خلاقانه در جریان بوده است. آخرین دور از مذاکرات غیر مستقیم اسرائیل و گروه افراطی حماس در قاهره با میانجیگری مصر، قطر و آمریکا 2 هفته پیش ناکام ماند. آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا روز چهارشنبه از مصر خواست تا تمام تلاش خود را برای حصول اطمینان از تسهیل ارسال کمک‌های بشردوستانه به غزه انجام بدهد. وزیر خارجه آمریکا در جلسه استماع مجلس نمایندگان آمریکا گفت که گذرگاه رفح در جنوب غزه بعد از تصرف آن توسط ارتش اسرائیل در 7 می همچنان بسته است. ارتش اسرائیل 18 مردی اعلام کرد که کنترل گذرگاه رفح در غزه از سمت شرقی منطقه را در دست گرفته است. آنتونی بلینکن گفت که نبرد در نزدیکی گذرگاه رفح ارائه کمک ها را چالش برانگیز کرده، اما کمک ها همچنان می توانند از طریق آن منتقل شوند. وزیر خارجه آمریکا گفت بنابراین ما باید راهی پیدا کنیم تا مطمئن شویم که کمک ها بتوانند با امنیت از طریق رفح منتقل شوند، اما ما قویا از شرکای مصری خود می خواهیم تا هر کاری که می توانند برای حصول اطمینان از تسهیل جریان ارسال کمک ها انجام بدهند. منابع امنیت مصر می گویند که این کشور نمی تواند کمک ها را به گذرگاه رفح منتقل کند، زیرا این به معنای پذیرش حضور ارتش اسرائیل در گذرگاه است که مصر با آن مخالف است. ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین روز چهارشنبه درخواست تازه‌ای برای دریافت سیستم‌های دفاعی ارتقا یافته به منظور محافظت از شهرهای این کشور در برابر بمب‌های هدایت شونده مطرح کرد. به این بمب‌ها را ابزار اصلی حمله‌های اخیر مسکو توصیف کرد. زلنسکی در یک سخنرانی ویدیویی شبانه گفت که اوکراین در توسعه تسلیحات الکترونیکی پیشرفت داشته، اما در مقابل با بمب‌های روسیه کارهای زیادی باقی مانده است. او گفت که در حال حاضر هیچ جایگزینی جز توسعه سیستم‌های محافظتی وجود ندارد و تأکید کرد که اوکراین به سیستم‌ها و تاکتیک‌هایی نیاز دارد که به ما امکان می‌دهد از مواضع شهرها و جوامع خود در برابر این بمب‌ها محافظت کنیم. زلنسکی گفت که بمب‌های هدایت شونده اکنون عملا ابزار اصلی ترور روسیه و پیشروی اشغالگران است. سازمان دریانوردی بریتانیا از وقوع حادثه برای کشتی در نزدیکی جنوب بندر حدیدیه یمن واقع در حاشیه دریای سرخ خبر داد. سازمان دریانوردی تجاری بریتانیا روز پنجشنبه اعلام کرد فرمانده یک کشتی تجاری در سواحل یمن از اصابت موشک به آب‌های نزدیک خود خبر داد، اما هیچ گزارشی مبنی بر جراحت یا خسارت از این کشتی دریافت نشده است. بر اساس گزارش این سازمان، کشتی مورد نظر در حال حرکت به سمت مقصد بعدی خود است. چند روز پنجشنبه 3 خرداد آغاز رزمایش 2 روزه بزرگی را اعلام کرد که به گفته پکن مانور مجازات در پاسخ به اقدامات جدایی طلبانه تایوان است. این مانور نظامی تنها چند روز بعد از برگزاری مراسم تحلیف رئیس جمهور جدید تایوان برگزار می شود که حکومت چین سخنرانی او را در این مراسم به عنوان اعتراف به استقلال توصیف کرده است.
ریشی سوناک نخست وزیر بریتانیا روز پنجشنبه 3 خرداد ماه در مصاحبه ای خبر داد که اولین پرواز برای انتقال مهاجران غیرقانونی به کشور آفریقایی رواندا بعد از انتخابات این کشور انجام خواهد شد. نخست وزیر بریتانیا یک روز پیشتر در سخنان کوتاهی خطاب به مردم این کشور اعلام کرده بود که انتخابات سراسری در این کشور روز 4 جولای برگزار می شود. سوناک در مصاحبه روز پنجشنبه خود با رادیو LBC ضمن تاکید بر انجام این پرواز بعد از 4 جولای گفت که کارهای تدارکاتی برای اجرای این سیاست ضد مهاجرتی از همکنون آغاز شده است. بینندگان عزیز، بعد از چند پیام بازرگانی با ما باشید. درست انتخاب کنید. هدریلا گروپ، وکیل رسمی دادگاه‌های کالیفرنیا و نوادا. سامان هیدری و همکاران، متخصص و برترین در تصادفات و صدمات شدید بدنی. رایتشر، اوبر، لیفت، تراک و موتورسیکلت با کارنامه درخشان دریافت میلیون‌ها دلار خسارت از بیمه ها. دفاتر سامان هیدری، هیدری لا گروپ در شهرهای لس آنجلس، ایرواین، ساکرامنتو و لاس وگاس. 818-818-0707 hidarilagroup.com. وست ساید مدیکال فارمسی در 11968 ویلشر بولوار در خدمت جامعه ایرانی. داروخانه وست ساید مدیکال به مدیریت دکتر سویل کاتوزی با همکاری تکنیسیان های مجرب و ارائه واکسن های روز. تحویل رایگان دارو به منازل شما در همه مناطق به خصوص بیورلی هیلز، ولی، وست الی و سانتا مونیکا. دوشنبه تا جمعه 10 صبح تا 5 بعد از ظهر. تلفن 310-441-1200. داروهای گیاهی دکتر سهراب خوشبین نیز در وست ساید مدیکال فارمسی موجود است. در کلینیک سوکای میدسپاس زیر نظر دکتر مهناز جمالی می توانید از خدمات بی نظیر این کلینیک بهره‌مند شوید. خدماتی همچون لیزر مو، بوتاکس، فیلر، شفافسازی و جوانسازی صورت، بوتاکس های درمانی، عضلسازی بدن و کاهش وزن. برای کاهش وزن شما می توانید با استفاده از سماگلوتاید در کوتاه ترین مدت زمان به وزن دلخواهتون برسید. پکیج کامل زیبایی و جوانی خود را در کلینیک سوکال مدسپاس تجربه کنید. شماره تماس 562-459-7043. شرکت طلوع عدالت املاک، منوچهر معتمر و همکاران با همیاری وکلای رسمی دادگستری و متخصصین املاک مصادره شده در ایران. دیگر نیاز به خروج از منزل و یا مراجعه به واشنگتن را ندارید. اخذ گذرنامه، تنظیم وکالتنامه فروش در 1 هفته، تنظیم صلح نامه، انحصار وراثت و مالیات بر ارث، تنظیم وکالتنامه‌های کلی و کاری، امور بانکی، صلح عمری، فقط در 1 هفته. دریافت حقوق بازنشستگی، ثبت ازدواج و طلاق ایرانی، اخذ شناسنامه و کارت ملی در اسرع وقت، اخذ مجوز افک و نقل و انتقال ارز به آمریکا. شرکت طلوع عدالت املاک. تلفن تماس 949-202-7288 949-202-7288. خبرها را دنبال می‌کنیم. قانونگذاران آمریکایی در مجلس نمایندگان این کشور با این استدلال که چین ممکن است از مدل‌های هوش مصنوعی برای تقویت توانایی‌های نظامی خود بهره برداری کند، به پیشنویس قانونی رأی دادند که به دولت بایدن اجازه می‌دهد محدودیت‌هایی بر صادرات سیستم‌های هوش مصنوعی وضع کند. کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان آمریکا روز چهارشنبه با اکثریت آرا به پیشبرد این پیشنویس قانونی رأی داد. این پیشنویس در صورت تبدیل شدن به قانون همچنین به وزارت بازرگانی اختیار صریحی می‌دهد
تا آمریکایی ها را از همکاری با شرکت ها و دولت های خارجی ها به منظور توسعه سیستم های هوش مصنوعی که برای امنیت ملی ایالات متحده خطرناک تشخیص داده می شوند منع کند. رئیس جمهور کره جنوبی از برنامه حمایتی 19 میلیارد دلاری این کشور در صنعت تراشه ها و قطعات نیمه حادی خبر داد. یون سوک یول روز پنجشنبه 3 خرداد با بیان اینکه اوایل ماه جاری 7 میلیارد دلار در این صنعت سرمایه گذاری می شود گفت که این برنامه حمایتی در زمینه امور مالی، زیرساخت ها، تحقیق و توسعه و همچنین حمایت از شرکت های کوچک و متوسط است. وزیر کشور فرانسه اعلام کرد که یک مرد به زن برنامه ریزی برای حمله به مراسم مشعل المپیک در بردو بازداشت شده است. به جزئیات زیادی در این باره ارائه نکرد، اما اقدام پلیس را به خاطر تضمین امنیت در جریان مراسم روز پنجشنبه حرکت مشعل المپیک مورد ستایش قرار داد. دادستان‌های فرانسه گفتند که مظنون پیام نگران کننده‌ای نوشته بود که حاکی از تمجید جنایت می‌تواند باشد. آنها گفتند که این فرد به قتل دست جمعی که سالها پیش در ایالات متحده مرتکب شده نیست اعتراف کرده است. بینندگان عجمن به پایان بخش خبر رسیدیم. سپاسگزارم از شما عزیزان که تا این لحظه با ما همراه بودید و تشکر میکنم از همکارم در اتاق برنامه آقای شهرتی. روزگار خوشی رو براتون آرزو میکنم.